سلام عرض کنم خدمت همه شما عزیزان، آرمان قاصدیان هستم. با یک ویدیوی آموزشی دیگه در زمینه آکاردون در خدمت شما عزیزان هستم. ما قبلا در زمینه فانوس و استفاده اون در قطعات در دو ویدیو آموزشی توضیح دادیم و مفصل صحبت کردیم. امروز میخوام راجع به پیوستگی استفاده از فانوس در قطعات توضیح بدم. این نکته بسیار مهمی که رعایت کردنش باعث زیباتر شدن و پیوستگی آهنگای شما خواهد شد. حتما این ویدیو آموزشی رو دنبال کنید. ببینید عزیزان، مثلا من یه قطعه رو میخوام برای شما بزنم، یه قطعه ساده، فقط به فانوس دقت کنید. حالا میخوام این دفعه یه مدل دیگه اجرا کنم، شما ببینید. کار دارم میکنم، دارم فانوس حالت ضربه ای تکون میدم، دا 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 دا. از این فانوس باید به صورت لگاتو و پیوسته باز و بسته شه. خیلی نرم به سمت پایین میره، خیلی نرم به سمت بالا میاد. اگرم قطعتون تنده، باز خیلی پیوسته تند میره پایین، تند میاد بالا، نه اینکه به صورت ضربه ای اینجور تکونش بدین شما. این خیلی نکته مهمیه، باعث میشه آهنگاتون این نفس نفس زدن میشه. دقیقا مثل کسی مونه که داره باهاتون صحبت میکنه، مثلا میگه سلام چطوری خوبی کجا میخوای بری، میبینی این چه خنده دار هستن، ولی میگه سلام چطوری خوبی چیکار میکنی. پیوستگی و لگاتو بودن رو رعایت کنید. فانوساتون یه تک به صورت پیوسته و لگاتو تکون بدید، حالت ضربه ای رو ساز نداشته باشه. خیلی نکات طلایی و کلیدی خواهش میکنم در قطعاتتون رعایت فرمایید. اگر دقت کرده باشین، این چند ویدیوی اخیر آموزشی که براتون گرفتم نکات بسیار بسیار ریزه، ولی تمام اینها رعایت کردنش باعث میشه که شما صدای سازتون حرفه‌ای تر بشه. خواهش میکنم تک تکش رو با دقت گوش کنید، سیو کنید، ببینید و در قطعاتتون استفاده کنید و رو خودتون زوم کنید. هر کدوم از این ایرادایی که خدمتتون گفتم اگر دارید، سریع براش دوا اقدام بکنید و تمرین کنید که رفعش کنید تا قطعاتتون حرفه‌ای صدا بده. امیدوارم از دیدن ویدیو آموزشی لذت برده باشید. همیشه سلامت، شاد و پیروز باشید.